پیغمبر اکرم اولین کاری که کرد در مدینه حکومت تشکیل داد. یک سنگر دیگر از سنگرهای دشمن جدایی دین از سیاست بود. به همه باورانده بودند که دین باید در محیط سیاست، در محیط زندگی، در محیط نظام اجتماعی دخالت نکند. این باورانده بودند. حالا اونایی که با دین سر و کار نداشتن، اونا که به جای خود، حتی متدینین، حتی بعضی از علمای دین باور نمی کردن که اسلام بتواند در مسائل سیاسی دخالت کنه. این در حالی است که اصل تولد اسلام در اول با رویکرد سیاسی بود. پیغمبر اکرم اولین کاری که کرد در مدینه حکومت تشکیل داد. اما این باور رو در ذهنها گنجونده بودن. از این سنگر علیه نظام و علیه کشور و علیه مردم فعالیت میکردن. جمهوری اسلامی آمد این سنگر رو هم منهدم کرد، نابود کرد. امروز درباره مسائل کشور از دیدگاه اسلامی و قرآنی جوانای ما، دانشجوهای ما در دانشگاه‌های ما دارن کار میکنن و تلاش میکنن. دانشجویان ما در زمینه‌های بسیار زیادی، چه برسه به علما و حوزه‌های علمیه و اینها.